صورتت نداری این از این مواد تکسی نیست حواست صورتت نداری که آب نمیده خیر گیرینی این که مثلا دادن ندیده صورتتون رو نداری مواظب باش فقط دست کرد یه کم تکشا بزن آنه بزن لباسا رو بزن آقای خدا حافظ سنه دگیری شرف کردیم واجیلس دیگه نه تو به یاد کرونایی کبره کنه